همایش شیرخوارگان یک اتفاق طبیعی نیست، اینطور جهانی شد، کار خداست. اسرائیل 10 وبسایت واکنش‌های منفی نشون دادن به عبری و عربی و انگلیسی. روزنامه گاردین، هارتس اسرائیل مقاله نوشتن در مورد شیرخوارگان. در ایتالیا کلیسای روم واکنش نشون داد به همایش شیرخوارگان. در هلند دانشگاه لایدن یک کرسی جدید تأسیس کرد به اسم علی اصغر شناسی که برید ببینید کی بوده این بچه 6 ماهه که 10 و بلکه صدها هزار نفر رو در دنیا دور هم جمع میکنه. در هلند 3 دادگاه بین‌المللی از جمله لاهه اعلام خطر کردن برای این همایش. گفتن مراسم شیرخوارگان رنجش عواطف جامعه اروپایی را به دنبال دارد. تو عربستان در دانشگاه محمد ابن سعود این وهابی ها و تکفیری ها جمع شدن، یک همایش درست کردن مثل تحریف تاریخ عاشورا. بیانیه‌اش این شد: ایاکم والعالمیة علی اصغر، برحذر باشید از این همایش جهانی علی اصغر. من از هندی ها پرسیدم، طرف هندو بود، کربلا رو میشناخت. گفتم از کربلا چی میدونی؟ گفت علی اصغر. این به دم المظلوم که میگن وقتی دعا میکنم میگم مراد از این دم المظلوم خون ابا عبدالله هم نیست، این اون خونیه که زمین برنگشت، چون اگه برمیگشت زمین و زمان برمیگشت. این مراد خون گلوی علی اصغره که از سخت ترین قسم های عالمه، خون به ناحق ریخته شده علی اصغر. نقطه عطف اتفاقات عاشورا رو اون تیرست شعبه میدونم که خورد به گلوی مطهر علی اصغر. علی اکبر اگر کشتن توجیه داشتن، گفتن جوون رشید اومده با اون بجنگه. عباس ابن علی رو اگر کشتن توجیه داشتن، گفتن یه گل رشیدی بود، یه پهلوان رشیدی بود، نکشیمش. آبو بستن توجیه داشتن، گفتن آب برسه اینا قدرت پیدا میکنن خوب میجنگن، آدمامون کشته میشن، نبندیم آبو. تنها چیزی که هیچ توجیهی در طول تاریخ هیچ جا نداره اون بچه 6 ماه. شما این بچه که الان جان شماست، به بند دلتون گره خورده، فقط یه خورده یه چیزی تو گلوش گیر میکنه، نمیدونید چی جوری دست پاچه میشید که نکنه خفه بشه. گریه میکنه، بعضی از بچه‌ها اصلا گریه میکنه نفسشون میگیره، نمیتونن نفس بکشن، چنان استرس میاد تو وجودت، میگه که این گریه میخواد ختم بشه. حضرت فرمود این بچه که با شما جنگ نداره، شما با من داره میجنگید، این ندارید، مسلمون نیستید. ببین آدم که هستی که بابا این که شمشیر میتونه دستش بگیره که به این آب بدید. فرمود طفلم داره تلظی میکنه. تلظی تو زبان عربی با اون باز و بسته شدن دهن ماهی میگن. ماهی رو از آب انداختی بیرون، دهنش باز و بسته میشه. دیگر دست و پا زدن افتاد، آروم فقط دهنش رو باز و بسته میکرد، اگه برش گردونی تو آب بازم میمیره. یعنی شما چه آب بدید چه آب ندید چیه؟ تمام کار. چون ملعون تیر رو روانه کرد به سمت گلوی این 6 ماه. گفت پدر رو بزنم یا پسر رو؟ گفت هر دوتا رو بزن، یعنی بچه رو بزن که وقتی ابا عبدالله حلم ناصر ینصرونی گفت خوش تکون داد. بگیم اگه بچه 6 ماه چیزی میفهمه. زمانی که اصحاب کهف داشتن میرفتن تو غار، یه حیوانی اون بغل بود، درسته؟ ولشون نمیکرد. وقتی نور حقیقت میتابه، اشیاء و جمادات و حیوانات و گیاهان حرکت میپذیرن، چه برسه به انسان ها. این کجا؟ این که پاره تن رسول الله. ایشون حلم ناصر ینصرونی بگه بچه 6 ماهه که از نسل خودش تکون نخوره. اینقدر تربیت یک انسان مؤمن اهمیت داره که من به شما عرض بکنم طوفان نوح 950 سال وعده آمدنش طول کشید. 950 سال
یکی از دلایلش این بود که هنوز در بین برخی از این کفاری که این نوع کنار تو هستن، بعضشون قراره یکی دو تا نسل بعد یه بچه خوب به دنیا بیاره. اینقدر اون مهمه، نمیتونیم الان ننه باباشو بکشیم، اون باید به دنیا بیاد. کار به یه جایی رسید که در قرآن میگه خداوند متعال فرمود دیگه بعد از این از اینها جز کافر به دنیا نمیاد. حالا وقت عذاب. اگر ما متوجه می بودیم که چقدر اهمیت داره تربیت فرزند، شاید واقعا این رو اصل رو میذاشتیم اولویت همه کارهامون. در اسلام فرزند آوری و تربیت فرزند به جرئت میتونم بگم از اصلی ترین کارهاست. اصل بعدی دست این خانم‌ها این جامعه است. زنان به لحاظ آمار نصف جامعه، به لحاظ آثار همه جامعه. هیچ کسی نیست که متأثر از تربیت مادرش نشه. در انگلستان 7 تا همایش برگزار کردن، یه بیانیه‌ای دادن، گفتن اینا رو جمع نکنید هیچی از غرب باقی نمیمونه. همین یه همایشی که چند تا مادر دور هم جمع میشن، بله 7 تا جلسه تو انگلستان. تو فرانسه تو دانشگاه سوربن جمع شدن دور هم اندیشمندانشون، دانشمندانشون که آقا چه اتفاقی داره تو دنیا میافته. این زنانی که بچهای کوچیکشون رو میگیرن دستشون جمع میشن تو گل دنیا و یک شعار میدن و میگن ما اینو داریم نظر توی امام زمانمون میکنیم، این بچه رو بشتابید که علی رغم اهداف ما الگوسازی نسل‌های متمادی در حال معرفی و شکلی است. میگه بدوید برعکس اون چیزی که ما میخواستیم داره یک الگوی جدیدی برای تربیت نسل شکل میگیره. همین بچه 1-2 ساله که برام داره میره توی همایش شیرخوارگاه فرانسه 15 تا مقاله حداقل توی روزنامه هاشون و وبسایتاشون زدن. تو آمریکا تجمعات شیطان پرستا سیتنیستا تجمع برگزار کردن، همایش شیرخوارگاه رو محکوم کردن. خیلی بچه 6 ماهه که ترس نداره که اینا از چی میترسن؟ نه ترس داره، متوجه نیستید، خیلی ترس داره، از 100 تا بمب اتم خطرناک‌تره. اون بچه 6 ماهه 1400 سال پیش هم ترس داشت، خیلی ترس داشت. ترس نداره بعد 1400 سال هم شما داره به یزید فوش میدی؟ خب ترس داره، راست میگن اینا، حق بهشون میدن، ترسیدن که بخون باطل خودشون از بین نره. از خدا بخواد که تربیتشو بر عهده بگیره، بخواد کمکتون کنه، خدا عنایت بکنه و این بچه‌هاتون رو خدا سربازان امام زمان الان قرار بده و تا سرباز نباشه ظهوری شکل نخواهد گرفت، چون خدا میخواد عاشورا دیگه تکرار نشه. به دم المظلوم عجل ولیک الفرج و جعلنا من خیر اعوانه و انصاره و شیعته. خداوند تو رو سوگند میدیم که این فرزندان ما رو به عنوان سرباز در رکاب امام زمانمون از ما بپذیر.